این شیرینیای خوشمزه رو از دست نده. میتونی توی 10 دقیقه درستش کنی، هر وقتی که مهمون داری با چای و قهوه نوشه جون کنی. بیس اصلی این شیرینی نونای برنجیه، نون برنجی یا نون ذرت. 4 تا دونه از این نونا احتیاج داریم. خوب آسیابش کنید توی هر دستگاهی که فکر میکنید برای آسیاب کردن خوبه. توی ظرف بریزیدش و بهش یه پینچ نمک اضافه کنید. بعدم یه قاشق چایخوری پودر کاکائو. در کل به 2 قاشق غذاخوری کره بادام زمینی یا کره هر مغزیجاتی که دوست دارین احتیاج داریم. میتونید از همون اول اضافه کنید، میتونید یواش یواش وقتی هم زدید بعد بهش اضافه کنید. در حد 1 مشت مغزیجات خورد شده، فندق، بادام، پسته، هر چی که دوست دارین. من یواش یواش کره بادام زمینی رو اضافه کردم و در آخر 1 قاشق غذاخوری روغن نارگیل یا میتونید کره بادام و فندق استفاده کنید که این انسجام رو داشته باشه و بتونید اینجوری توپک‌های خوشگل و ترتمیز در بیارید. توپک‌ها رو که آماده کردین میتونید 10 دقیقه توی یخچال بذارین تا قشنگ خودشو بگیره. یه تیکه شکلات مایع احتیاج دارین. میتونید یکم شکلات توی مایکروویو گرم کنید، میتونید روی گاز گرم کنید، یه جوری گرمش کنید که یه شکلات رقیق بهتون بده و همه توپک‌ها رو توی این شکلات‌ها بزنید و بذارید توی ظرف. دوباره باید بره توی یخچال به مدت 10 دقیقه تا این شکلات سفت بشه. من در آخر روشو با یکم پودر ماچا تزیین کردم، ولی شما میتونید هر چیزی که دوست دارید. میتونید از پودر پسته، مغزیجات خورد شده استفاده کنید، اونا هم خیلی خوشگل میشه، یا حتی کنجد، پودر نارگیل، همه اینا خیلی خوشگل میشه، یا حتی میتونید شکلات رنگ‌های دیگه استفاده کنید. خیلی خوشمزه و جذابه، راحت هم درست میشه توی زمان کوتاه. امیدوارم درستش کنید، نوشه جون کنید و لذتشو ببرید. هر چهارشنبه ساعت 8 شب اینجا منتظرتونم.